آن دوستان، من دنده تایم موتورسیکلت میخوام استفاده کنم که داخل موتور پشت دستگاه برقه و 2 انگشتی که داخل سیلنده. اینا بیشتر میخوام واسه کمک های جلو و چراغاش استفاده کنم. 2 هم بولبرینگ، حالا چرخ عقب باشه چرخ جلو باشه. فعلا ببینیم چی کار میکنیم. و 2 هم گوشواره که چراغا رو میگیره. اینا وصل بالا کمک و چراغا کیلومتر رو بهش وصل میکنن. اینا هم میخوایم واسه این هم میل نفس چرخ عقب، یا میتونی از میل نفس چرخ جلو میخواستم استفاده کنم ولی دیگه یکیش هست. اینا هم قطعایی که پیدا کردم. اینا هم داخل گیری بوکسه. یه دونه توپی هست داخل گیری بوکس، توپی تعویض دنده هست. اینا هم موتور جوشمون زرد قناری. عاشقشم. دوستان حتما از نقاب استفاده کنید. اینم نقاب زورو. اینم سرخ اناریمون مینی سنگ خوشگلم. دوستان حتما از نقاب استفاده کنید. برای برشکاری از عینک استفاده کنید، خطرناکه. دوستان میریم سراغ انگشتی ها. میخوایم جوششو بدیم به میل نفس چرخ عقب. آمپر رو میذاریم رو درجه پایین، حالا پایین هم نباشه چون اصلا قامت میل نفس بزرگتره. اتصال رو وصل میکنیم و میریم واسه جوشکاری. خدایا فقط با امید تو شروع میکنیم. دوستان حتما از نقاب یا عینک استفاده کنید. میچرخونیمش، هر 2 طرفش رو محکم جوشکاری میکنیم. اینم جوش اولیه است. بریم واسه محکم کاری جوشش بدیم که نشکنن. خدا رو شکر چشم جوش نزد. از نقاب استفاده کردم. گلوش رو هم زدیم. الان میریم سراغ چرخ و جلو. از بولبرینگ ها استفاده میکنیم. میذاریمش اندازه هم برای برشکاری. برای چرخهای جلو از متر استفاده میکنیم که فاصلش تنظیم باشه. علامت میزنیم واسه برش. ببینیم چی کار میکنیم. مواظب دست و پامون هستیم اینجا. دوستان من یکم گذاشتم رو دور تند ویدیو رو چون خیلی زمان برده. روی 10 سانت یعنی 5 سانتیم ور 5 سانت دو ور، ولی من بعدن اینا کوتاه‌ترش کردم که به قیافش بیاد. موقعی هم که سنگ زدن لبه های تیز رو با سنگ میزنم که دستمون رو نبره. امتحانش کردم ببینم چجوریه. فاصله شو یکم بلند بود. یه سنگکاری ریز میزنیم و لبه های تیزش رو میزنیم که دستمون رو نبره. میریم سراغ چرخ های عقب. اینام دنده تایم برای گاردون عقبش یا واسطه بینشو از خود پیمای دنده تایم استفاده کردم. میریم واسه جوشکاری میل گاردون عقب یا میل وسط بین چرخهای عقب. میریم اتصال رو وصل میکنیم بهش و برای جوشکاری. دوستان حتما از نقاب استفاده کنید. من که از نقاب استفاده کردم.
ضخامتش بیشتر بود، درجه رو بردم بالا، جای جوش داشت. محکم جوشکاریش کردم، خیلی داغ بود، انداختمش داخل ظرف آب که خنک بشه، دستمون نسوزه. اینم واسه میلگاردون عقبش. بریم چرخاش امتحان کنیم. اینم از چرخاش، خیلی هم خوب، عالی. یه دونه آهن پیدا کردم که ضخامتش خیلی باشه واسه شاسی زیر تراکتورمون. میریم واسه جوشکاری محکم جوشکاری کردیم روش. هر دو طرفش رو جوش میدیم. تو پیجم آموزش سیمپیچی و موتورسیکلت، تعویض صفحه کلاچ و کلی آموزش گذاشتم، حتما ببینید. خیلی داغ شده، خنکش میکنیم دستمون نسوزه. میریم سراغ نصب گاردون عقب روی شاسی، اتصال وصل میکنیم، دوباره جوشکاری، محکم جوشکاریش کردیم اینجا. اینم واسه شاسیه با این و میل گاردوناش. بازم خیلی داغ بود، نذاشتم که خنک شه، گذاشتم توی آب، داخل آب که خنک بشه. مثلا یکم از میل نفس جلو رو بریدیم که چرخا به هم نزدیک بشه، که بهش بیاد. برا برش از صفحه 3 میل استفاده کردیم، برا سنگ زنی سابیدگی از صفحه 6 میل. این هم واسه خنکاریش. دوستان این توپی داخل پوسته کارتر گیری بوکس میخوره واسه تعویض دنده ها. اینو واسه موتورش استفاده میکنم. بریم لبه هاشو ببریم، لبهایی که ستاره دنده ای است، اینا خیلی اضافه بوده انگاری. هر دو طرفشو میبریم. داخل پیجم آموزش فیلرگیری، آموزش تعویض صفحه کلاچ، آموزش دزدگیر موتور و کلی آموزش گذاشتم، حتما ببینید. منتظر کامنتاتو هستم. امتحانش کردم ببینم جا میفته رو شاسی. چپ و راستش کردم، بدک نبود. بریم واسه جوشکاریش. تا جایی که داشت جوش زدیم بهش که محکم وایسه. من خوراکم جوشکاری بود، عاشق جوشکاری بودم، هرچی جوش بود زدم تو این دستگاه. هر دو طرفشو محکم جوشکاری میکنیم، ببینیم چی ازش در بیاد. پروژه سنگینیه ها. این هم واسه جوشکاریمون. بریم بندازیمش تو آب. انداختیمش تو آب خنک بشه، چه بخاری هم میده. این بخارا میره تو آسمون تبدیل میشه به ابر. یه بار دیگه هم بندازیمش بینه. آخه چه آب جوشی ازش در بیاد، جون میده برای چایی. این هم واسه آب جوش. کلاشو میزنیم.
یه سنگی هم میگیریم جوشای اضافیشو بکنیم که تو دید نباشه. میریم واسه روپوش یا کاپوتش از یه دونه گوشواره استفاده میکنیم، اندازهشو میگیریم و میریم سراغ سرخ اناریمون واسه برشش. مواظب دستاتون باشه. آقا من گیرم بالا بود ولی پای دوربین پایین بود، کسی نبود فیلم بگیره. یه برش کامل زدیم. این هم واسه برشمون. لبای تیزشو میزنیم دستمون بریده نشه. یه خط صاف میندازیم، یه چاک بزرگ تا آخر، ببینیم چی ازش در بیاد. آموزش باز کردن آهنربای موتورسیکلت یا همون پولی کش دستگاه برق است که من فقط با دست خالی و چکش در میاره. حتما ببینید. مرسی دوستان. واسه گلگیرش یا محافظ موتورش صاف میکنیم، میندازیم رو توپیه ببینیم جواب میده. خوب بود، اندازش بود. میریم اندازه سایزشو میزون دقیق میگیریم و ادامه بقیهشو با مینی سنگمون میبریم. کلی آموزش تعمیرات موتورسیکلت داخل پیجم هست، حتما ببینید. منتظر لایکاتون هستم. میریم با چکش طلامون حالت مربعی در میاریم یا مستطیلی، خلاصه در اومد به هر شکلی. این هم واسه چکش طلامون. میزون شد. بریم دوباره تستش کنیم. میزون شد، فقط یکی هم از این لبه هاش اومد بیرون. خب اندازه است واسه کاپوتش. میریم لبه های پایینشو علامت میزنیم، واسه برش بعد جوش میدیم. خط میزنیم با یه چیزی، دوباره میدیمش به دست سرخ اناریمون. میریم سراغ مینی سنگ. آقا اینو هم ما بریدیم اندازه هاشو که شبیهش در بیاد. اینم واسه طرف راستش. لبای تیزشو میزنیم دستمون رو نبره. میریم سراغ طرف دیگه شو، علامتی که زدیم میبریم. ناز نفست سرخ اناری. یه کاپوت واسه مینیاتوریمون درست میکنیم دم شهر. این هم خنک کاری، خنکش میکنیم بتونیم تو دستمون بگیریمش. میریم واسه مونتاژش. داره یه چیزی ازش در میاد. با یکم از قسمت های گوشواره هم میخوایم واسه بالای کیلومتر ببریم، ببینیم میشه اندازش در میاد از این قسمتش یا از قسمت دیگرش ببریم. خلاصه بریدیم و گذاشتیم سر جاش. این هم واسه سایبون کیلومتر بالای فرمون میخوره.
خوب در میاد. توپی رو یکم سنگ میزنیم، جوشاشو یه جای زنگ میزنیم که روغنی چیزی نباشه، قشنگ جوش بخوره، چون ورقه گوشواره ها روپوش های کیلومتر کمک ها خیلی نازکه. جوش هم تو درجه پایین میذاریم سوراخ نشه. میریم واسه جوشکاری، رو درجه پایین گذاشتیم ورقمون آب نشه. با چکش صاف میکنیم ببینیم جوش خورده یا نه، برمیگردونیم طرف دیگه هم جوش میدیم. من اینو جوش دادم، هنوز بارون نیومده، اینو به افتخار کشاورزا درست میکنم. میریم واسه جوش بالای کیلومتر. اینا رو چند تا خال جوش زدم، زیاد محکم نبودن. بریم خنکش کنیم ببینیم چی میشه، دستمون نسوزه، بتونیم این کلیپ رو تا آخرش بگیریم. اینم واسه این یه سنگ میزنیم، اضافه های جوش رو میبریم، صاف میکنیم یه نواخت باشه، جای اگه جوش نخورده دوباره جوشش بدم. میریم واسه جلوی رادیات و چراغا، دوباره میریم سراغ گوشواره، اندازه ایشو میبریم طوری ببریمش که حتی چراغای جلو بیان بیرون. یه برش کامل میزنیم. میریم واسه صاف کردنش، دست به دامن سیمچین میشیم. الان کی رو میخواد؟ چکش طلا رو میخواد. با چکش طلا صافش میکنیم. اینم جلوی رادیات مینیاتوریمون، باید چراغا رو ازش در بیاریم. اندازه‌شو فرضی میگیریم، با مینی سنگ درش میاریم.